به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. بنده همه شما را در 33مین نشست 33مین سخنرانی سلسله سخنرانی فارسی بخش فارسی دانشگاه دلی خیر مقدم میگویم و به سخنران امروز ما که از دانشگاه جامعه ملی اسلامی نیاز هیچ تعارفی ندارند، دکتر سید کریم اصغر هستند. از همه شما تقاضا میکنم که خیر مقدم بکنید و یک کف بزنید. و اول از رئیس بخش فارسی دانشگاه دلی دکتر راجندر کمار تقاضا میکنم که این دسته گل خدمت عهده صدارت این سخنرانی دوش پروفسور علی مشرف خان استاد گرامی هست و از شما تقاضا می شود که به عهده صدارت به عهده بگیرید. حالا بنده از دکتر خانم مهتاب جهان تقاضا میکنم که یه دسته گل خدمت ریاست جلسه تقدیم بکنم. در صحنه حضور دارند یه گیرنده خیلی جایزه های خیلی گرام قدر جمهوری اسلامی ایران و جایزه سعادی سرفراز شدن. به تشویق ایشون هم یه سرفرازی ایشون هم یه کف بزنید. خیلی خوب، خیلی متشکرم. حالا بھائی وہ بیٹھے ہیں ہمارے سامنے جنہیں جائزہ سعادی ملا ہے، تینوں حضرات ہیں. میں اس کو بولو نا. بھائی ایسا ہے، دیکھیے میں ایک بات یہ عرض کروں کہ یہ ہمارے لیے خاص طور سے ڈپارٹمنٹ آف پرشین دہلی یونیورسٹی کے لیے بڑے افتخار کی بات ہے. یہ بہت معمولی بات تو سمجھا، یہ بہت افتخار کی بات ہے کہ ہمارے صدر صوبہ پروفیسر راجندر کمار صاحب کو بھی یہ جائزہ ملا ہے، اور اس لیے ملا ہے کہ یعنی ڈپارٹمنٹ آف پرشین از دی بیسٹ ڈپارٹمنٹ آف انڈیا. تو یہ خوشی کی بات ہے. اس لیے میں ہمارے راجندر صاحب جو 2 سالہ محنت ہے، جو یہ سلسلہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ 33واں لیکچر ہے اس سلسلے کا، اس کی وجہ سے ہمارے ڈپارٹمنٹ کی بہت شہرت ہوئی، بہت بڑا نام ہوا ہے اس کا. اس کے لیے میں ان کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. اور یہ بہت قبل از این از رئیس دپارتمان تقاضا دارم که یه معرفی درباره سخنرانی گرامی امروز ما یه معرفی کوتاه بفرمایید. ضروری ہے. به نام خداوند متعال طوری که دکتر ضیاءالرحمن اعلام فرمودند که امروز سخنران محترم ما دکتر سید کلیم اصغر هستند. همه شما ایشان را میشناسید و ایشان عضو هیئت علمی بخش فارسی دانشگاه جامعه ملی اسلامی هستند. الان ایشان به عنوان اسوسییٹ پروفیسر اونجا تدریس میکنند. امتیاز ایشان این است که ایشان کارشناسی ارشد و دکترا از دانشگاه تهران دریافت کردند و موضوع تیز ایشان همین از سفینه خوشبو بوده است. بنابراین گروه فارسی از ایشان دعوت رو به عمل آورده که ایشان در مورد تیز
خودشان صحبت پردن هیچ کس دیگری یعنی متخصص درج میں سفین خوشبو نمی باشد ایشان علاوہ بر ان چند تا جائزے بھی اس میں خود ہم کر دے یعنی یکی ازوانہا میدل تلائی برائیے تیسے دکتری در سال 2002 ایشان دریافت کردن از دانشگاه تهران علاوہ بر این از طرف رئیس جمهور هند ایشان جائزے بے نام مہارشی بدرائن ویاس سمان در سال 2006 ہم دریافت کردن برائے تشویق بھیجنے برائے ایشان علاوہ بر این در سال 2020 ایشان جائزے دو میں منطقہ از طرف دولت ایران ہم اس میں خود کر دیا چوری کے من قبل گفتم کے ایشان چند کتاب آج فارسی بے زمانے اردو ہم پر گردان ہیں ان چند افسانی ہے چند داستانی ہے ایشان چوری کے اعلان کردم کہ ایشان از تہران تحصیل یافتے ہیں و یعنی تسلط کامل بر زبان فارسی دارن از شعبه ایشان چند تا دانشجویان ایشان هم همراهی ایشان در این نشست حضور دارن خوش آمدید میگویم و الان من خواهش میکنم که ایشان تشریف بیارن و سخنرانی خودشان را آغاز بفرمایند. بنام خداوند جان آفرین حکیم سخندر زبان آفرین. بعد سلام خدمت حضران گرامی، بالخصوص ریاست بخش جناب آقای پروفیسر راجندر کمار و استاد بزرگوار جناب آقای پروفیسر علیم اشرف خان صاحب و تمام استادانی کے روبروئے ماں نشستین اگر تک تپرائے سنی برم وقت یاد نہیں گیرے اول کے بندے تبریک بھی گویم بے بخش فارسی دانشگاہ دلی رہا کہ دیروز جائزہ ممتاز ترین بخش ہند را گرفتے ہیں. ان واقعہ ایک افتخار بزرگی برائے بخش فارسی، فقط برائے بخش فارسی شما نہیں بلکہ برائے بخش فارسی تمام ہندوستان چون عظیم مدن سبق میں گیرن کے عظیم کے بعد انشاءاللہ بخشائے دے گے ہم صحیح میں کنن کے چنین جائزہ رو بے گیرن و برائے ما ان باعث افتخار ہے کہ من ہمون دانشگاہ و ہمون بخش کے دیروز ممتاز ترین بخش قرار داده شد دارم سخنرانی میکنم. همانطور که میدانید که موضوع بنده اهمیت و ارزش سفینه خوشبو از بندربند داس یا ارزش و اهمیت اشکالی ندارد. بہرحال این موضوعی است که من اول از آقای دکتر راجندر کمار هم تشکر میکنم و هم گلا میکنم که ایشون دو روز قبل به من گفتن ولی ایشون میدونست که ایشون موضوع پایان نامه هست مشکل نیست، شاید این موضوع دیگه می بود مشکل می بود. تا جایی که ارزش اور اهمیت سفینه خوشبو هست بنده این رو تصحیح کردم و در سال 2011 البته قبلا چاپ می شد 2011 چاپ شده و اون پایان نامه این است که از دانشگاه تهران چاپ شده و مجدداً هم چاپ شده یعنی دوباره چاپ شده و جلد اول رو که دوست ما آقای زین العباد تصحیح کرده بودن. البته بعد این کتاب رو من این تذکره رو در خدمت آقای دکتر میدم برای بخش فارسی این رو. دوم این که
جلد سیوم ہم چاپ شده کے ذکر میاد داریم چیزا یک چیز جالب هست قبل از اینکه سخنرانی همین سخنرانی هست آغاز می‌کنیم. یک چیز جالب هست این سفینه که هست سفینه خوشگو این اسم با مسمى است. سفینه یک داستانی عجیب و غریب داره. سفینه خوشگو سفینه ظاهرا تذکره است و این رو بندرابن داس نوشتن ذکر خواهد آمد انشاءالله. ولی اون نسخه‌ای که من این رو مثلا اساس قرار داده بودم نسخه دانشگاه تهران بوده که آن را نسخه آب آورد میگویند. آب آورد در مقدمه این چیزی از تفصیل است به تفصیل ذکر شده است. اگر اون تفصیل رو بخوانم سخنرانی ما همین جا بیان میرسه و مختصرا میگم که در این نسخه رو تمام تذکره نویسان نوشتن این نسخه آب آورد است زیاد خوب نیست. وقتی که من خواستم که این رو تصحیح کنم دنبال نسخه رفتم یک نسخه رو از دانشگاه سپهسالار تهران گرفتم یکیش رو از کتابخانه مجلس گرفتم و یک نسخه رو از دانشگاه خود تهران گرفتم که گفتن این نسخه ناقص است. وقتی که من خوندم من همون نسخه رو اساس قرار دادم گفتم که بهترترین و کاملترین نسخه اگر کسی هست همین نسخه آب آورد است. داستانش این است که یک بار در شوستر سیلاب آمده بود و تمام اگر من این عبارت هست همین جا هست انشاءالله شما همه بخوانید وقتی که این سیلاب می آید سیل می آید و تمام چیزها روی آب هست و یک اساسی رو یک شخصی نشسته اون رو می بیند که از کجا در یک چیزی می آید مثل سیاهی. وقتی که نزدیک می آید رویش یک کتابی رو می بیند و اون کتاب رو برمی دارد باقی اساسش میره و میارد خونه و اهل البیت نوشته که اهل البیت یعنی افراد خانه که هر موقعی که به کاغذ بادله نیاز داشتن این رو می گرفتند و بعد یه صاحب ذوقی میاد و اون نسخه رو ازشون میگیره و اون رو تصحیح میکنه نمیدونم از نسخه دیگه اون چیز تصحیح بهرکیف این نسخه بوده که روی آب مثل سفینه آمده بود. قبلا مثلا اسمش بعدا سفینه نگذاشتن قبلا اسمش سفینه بوده. وقتی که بنده تصحیح کردم این رو رفتم و تایپ شده همه چیز اون کامپیوتری که تایپ میشد اونجا آتش گرفته خیلی مشکل شده بود. اون خانومی که خانم مرضیه که داشته این رو چیزیں میکرده تایپ میکرده شب به من زنگ زده آقا کلیم اصغر اون کامپیوتر تایپ چیزیں آتش گرفته اور با پایان نام شما دیگه از بین رفته. من خیلی نگران شدم. الحمدلله اون دستکش مونده بود و چیزی آسیب نخورده بود. ببین این سفینه نه از آب آتش آسیب خورده نه از آتش وقتی که واقعی سفینه هست. بله واقعی سفینه است. وقتی که وای من شد این چون استاد رهنمای بنده دکتر غلام رضا ستوده بود و مشاورین دکتر اسماعیل حاکمی خدا رحمتش کنه هر دوتا رحمت خدا پیوستن و یک مشاور آقا دکتر منوجر اکبری بود. وقتی که چیز وای شد فوری آمده آقای ستوده گفت پایان نامه آقای دکتر کلیم اصغر از آب و آتش گذشت. پس این داستان مختصری بوده. حالا میایم به موضوع خودمون. سفینه خوشبو یکی از زبده‌ترین مجموعه ابیات برگزیده فارسی است به طوری که خواننده آن هر ذوق و سلیقه‌ای که داشته باشد بیت یا ابیاتی کاملا مطابق میل خود در آن خواهد یافت و از آن محظوظ خواهد شد. مخصوصاً مطالعه کنندگان سبک هندی نمونه های بسیاری از ویژگی های این سب در اشعاری که نقل شده است به عنوان شاهد خواهند یافت و ملاحظه خواهند کرد چگونه شاعران این خطه با آوردن ترکیبها و تعبیرات بدی و دل انگیز بر غنای زبان فارسی افزوده اند. شکی نیست که مردم شبه قاره در طول 1000 سال گذشته پاسداران زبان و ادب فارسی بوده
و ہمیشه برای ترویج و اشاعه آن کوشیده اند و فارسی در طور این زبان به عنوان زبان فرهنگی آنها شناخته شده. خدمات مسلمانان شبه قاره به زبان و ادب فارسی به جای خود حتی ہندوان شبه قاره نیز در کنار مسلمانان در ترویج و توسعه زبان و ادب فارسی در این منطقه بزرگ سہیم بوده اند. حالا اینجا ایک بحثی هست که اگر بخواست بحث کو چیزیں میں کنیم دیکھیں کہ ہندوان شبه قاره یا مثلا این بعض کتابیں هست کتابا نوشته شده درست ہے ولی وقتی که زبان رسمی شده لازم نیست هر کس که مثلا اونجا زندگی میکنه ہندو باشه سکھ باشه مسلمان باشه عیسائی باشه هر که باشه دیگه باید زبان بخونه. اونهایی که در ایران زندگی میکنن اونهایی که در امریکا زندگی میکنن اونهایی که در مثلا عربستان زندگی میکنن اونها مثلا مجبورن برای چه که اگر کار خوبی پیدا میکنن شغل خوبی پیدا میکنن اون زبان رو یاد بگیرن. پس چون یک بحث هست تو باید باشه دیگه چون این نویسنده خودش هندو است و هیچ وجه خدمت شان را نمیتوان نادیده گرفت. ہندوان بے خاطر این که فارسی در طول این زبان رسمی سراسر شبه قاره بوده نمی توانستند از فارسی کناره گیری کنند و نیز این که این زبان شیرین و دلنشین نیز در ذهن و قالب آنان ریشه دوانیده بود. درمیان ہندوان شاعران دارین که به زبان فارسی شعر سرودن و نیز در تاریخ نویسی و تذکرہ نویسی سهم به سزایی داشته اند. درمیان آنها یکی از بندرابن داس خوشگو است یا خورده در مورد چیز مؤلف انصافین باید حفظیم. خوشگو است در اغلب تذکرہ هایی که از قرن 12 به بعد تالیف شده از خوشگو سخن رفته است اما هیچ کس درباره زندگانی به اطلاعات اساسی به دست ما نمی دهد و این مشکلی است که در مورد اشخاص بزرگ پیش می آید. مؤلف سفینه خوشگو که به معرفی حدوداً 1700 شاعر پرداخته و درباره احوال و آثار آنها صحبت کرده و با آوردن نمونه کلام آنها به ارزیابی آثار آنها دست زده درباره زندگانی خودش هیچ سخنی به میان نیاورده است. تذکرہ نویسا اسم اصلی اورا بندرابن داس نوشتیان و تخلص اورا خوشگو ذکر کردیان و برخی اورا از متھرا میدانن و بعض اورا از بنارس یا عظیم آباد میدانن و برخی میں گوین کہ از قوم ویش بودے و ان کے چیزیں کہ مثلا شما کی یہ ہستی بھی دونی کہ در ہندوان ہم 4 طبقے وجود دارن ان لازم نیست کہ جا توضیحات بے شمار دربارہ تاریخ یا سال تولد وی ہیچ جا سخنی نہ رفتے اما برخ اورا ہم عصر فاروق سید یا محمد شاہ پادشاہ گرگانی ہند نوشتے ہیں و نیز بے گفتہ بازہا او معاصر سلطان شاہ بودے اس و نیز بے عقیدہ برخے پدرش در ارتش عالمگیر خدماتی انجام دادے و نیز ان کے اموی صدنن در حرم اعظم شاہ پسر اورنگزیب عالمگیر مستقدم بود و دربارہ شکر او نیز اطلاعاتی در دست نیست و تذکرہ نویسا دو چار ابہام شدیان و بے گفتے بازہا او در اوائل زندگی مشغول کار بود اما سپس زندگی گدایانہ را اختیار کر و در لباس فقر میزیست. فقر بے معنی فقیر نیست. فقیر وقت کے بے زبان فارسی بے کارمی بریم فقیر بے معنی غریب است. ما در شبه قاره فقیر به معنی گدا او خودش نیز به نام فقیر یاد میکند. جایی که در شما در تذکره میبینی جایی میگه فقیر مؤلف میگوید فقیر مؤلف میگوید یعنی خودش را مثلا برای اینکه کسر نفسی شکست نفسی بندرابن داس خوشبو سفینہ خوشبو را به نام عمدت الملک نواب امیر خان تقدیم کر دیا و نیز این که امیر خان به بندرابن داس روزی 2 روپے می پرداخته است
دربار سال درگذشته او هم به یقین نمیتوان گفت برف او را 1116 هجری را در سال درگذشته میدانند و به گفته بعضها او در دهه هفتم قرن دوازدهم در حدود 1170 در شهرستان عظیم آباد ایالت بہار به جهان فانی شتافت. خوشگو چون بعضی از تذکرہ نویسانان که شاعر نیستن خودش، ولی خوشبو خودش شاعر بود و شاعر خوبی هم بود و یک شاعر خوبی سبک هندی بوده. تذکرہ نویسہ بر این باورند که بندرابن داس خود شاعر بود و تخلص خوشبو را از استاد خود محمد افضل سرخوش گرفته بود. امروز دیوان او در دست نیست، اما بیشتر سخن سنجان و منتقدان درباره شعر و نظر خوبی داده اند و نمونه های از کلام او نیز آورده اند و به گفته بعضها اشعار خود را به نام مرقع جمع‌آوری کرده که برخی از آنها در دست نیست. تقریبا همه تذکرہ نویسہ آورده اند که خوشبو از دوستان مرزا بیدل، عبدالقادر بیدل، مرزا مظہر، آبرو، آرزو، سبقت، بیغم، سرخوش و سعد اللہ گلشن بود و نیز این که او در حدود 25 سال با سراج الدین علی خان آرزو صحبت داشته. سراج الدین علی خان آرزو یک از منتقدین بزرگ بوده و خود آرزو نیز این امر را تایید کرده است. برای آشنایی بیشتر با خوشبو فقط یہ دو نمونه شعرشون رو میگم، بعداً میایم. این خوشبو چون ایک شاعر بوده و ذوق شعری داشته و شاعر هم بوده و بیت الخیر علاقه کو بھی داشته. این نمونه هست: شیشه‌ای چند از گلاب اشک دارم در بغل، شیشه‌ای چند از گلاب اشک دارم در بغل، می برم تا شستجوی تربت مجنون کنم، یا می کشد عاشقان ناز برا گرچه نازک بود مزاج سخن. یہ ایک مسلم مکالمے ہم چیزیں سرود دو رفتم به کجا به باغ کی فصل بهار، دلتنگ چسان چو غنچه چون بی دلدار، دیدم چه شکسته گلی از چه زبو گل بود، نه چه بود نامی از گل زیاد. این نمونه شعر خوشبو است. و یک شعری که مثلا خیلی معروف است، همه شما حفظ دارید: آواز تیش امشب از بیست دون نیامد، شاید به خواب شیرین فرهاد رفته باشد. ولی اینجا اشکال است. اینجا گلچین مانی می نویسد که خان آرزو انادی که از حزین لاهیجی داشته. این شعر مشهور حزین لاهیجی رو در احوال خوشبو آورده. هم دونم دقیقاً چه هست تا جایی که من تحقیق کردم، من چون در احوال خوشبو دیدم این رو خوندم. آثار خوشبو، سفینه خوشبو 3 جلد است، همونطور که من گفتم. و یک مرقع هم همین گفتم ترتیب داده بود و شعرهای خودش و شاعران دیگران بوده و ملفوظات بیدل هم ایشون مرتب کرده بود. خوشبو در ذیل شرح بیدل می نویسد که وی ملفوظات بیدل را ترتیب داده بود چون هزاران بار در خدمت وی حضور داشته، اما متاسفانه امروز از این کتاب هیچ نسخه‌ای باقی نمانده. سفینه خوشبو 3 جلد است. سفینه خوشبو طالب بندرابن داس متخلص به خوشبو تذکرہ مهم شورای فارسی زبان در صده 12 3 دفتر دارد. دفتر اول سفینه خوشبو شرح حواله 362 شاعر را دربر دارد و تازگی از کتابخانه مجلس شورای اسلامی ایران چاپ شده. این رو آقای زین العبا تصحیح کرده بودن، دکتر زین العبا که دانشگاه پتیالا هستند و تازه چاپ شده. دفتر دوم تذکرہ سفینه خوشبو کے طولانی ترین و مهم ترین دفتر است و تصحیح و ترتیب آن موضوع پایان بنده بوده است. در سال 2011 از کتابخانه مجلس شورای اسلامی چاپ شده.
دفتر سیوم سفینہ خوشبو به کوشش سید شاه عطا الرحمن کاکوی تصحیح شده در پتنہ ہند به چاپ رسیده ولی مجدداً این هم از کتابخانه مجلس دوباره چاپ شده و این کتابخانه مجلس مسئولیت را به ما و آقای زین العابدین گذاشته بودند، هرچند که اون تصحیح شده بود ولی اونها اصرار بود که باید ان رو دوباره بیاید و بعضی چیزهایی که هست این رو چیزی کنید و در خانه فرنگ رونمایی شده بود. اللہ اہمیت ان تذکرے در قرن 12 میں سلک نگارش درآمد سفینہ خوشبو بنبر دلائلی از مهم ترین و پر ارزش ترین تذکرہ ہے شاعران فارسی بے شمار می آید و سایر محققین در ضمن مورفی بے اہمیت آن اشارے داشتیان، اما متاسفانه باوجود اہمیت بسیاری کے دارد هیچ محققی بے تصحیح ہمیں آن نہ پرداختے و دانشمند محترم شادروان سید شاہ محمد عطا الرحمن کاکوی تنہا 10 بے تصحیح دفتر سیوم زدن و آن را بے چاپ رسانیدن، اما دو دفتر اول مورد توجہ هیچ کس قرار نہ گرفته بود، مخصوصاً دفتر دوم کے طولانی ترین قسمت این تذکرے است. اب مورفی دفتر دوم ہے. دفتر دوم سفینہ خوشبو تذکرے است کہ گفتم کہ بندر بنداز نوشتن این تذکرے فوق العاده و داشتن اہمیت خاص بنابر اشکالاتی تصحیح نشده بود و سایر مورخین و منتقدین کے تنہا به مورفی ساده دفتر دوم این تذکرے پرداختن دوچار اشتباهات بزرگی شده اند و چنین به نظر می رسد هیچ کدام از محققین محترم دست به این دفتر نزده و مطالب را از یکدیگر نقل کردن و در نتیجه نه فقط خودشان دوچار مشکل شده اند بلکه خوانندگان را نیز به نوعی گمراه کرده اند. اون نسخه‌هایی که در مثلا نسخه‌هایی که سفینہ خوشبو کجا وجود دارند این رو هم یک لیستی هست که مثلا اسپرینگر هم نوشته معرفی کرده، بادلین بانکی پور یعنی پٹنہ، ملک تہران مجلس کتابخانه مجلس هست، سپہ سالار هست کتابخانه مرکز دانشگاه پنجاب هست. اون و نسخه‌هایی که بنده مورد استفاده قرار دادن 4 نسخه بوده. یک نسخه کتابخانه مرکزی دانشگاه تهران، 2 نسخه مدرسه عالیه سپہ سالار، 3 نسخه کتابخانه مجلس تهران و 4 نسخه کتابخانه مرکز دانشگاه پنجاب لاہور. این 4 نسخے کے کامل تقریباً کامل بوده. بعضی نسخہ مثلا شاید کمی مشکلات داشتن. نسخه دانشگاه تهران نسخه مذکور و شماره 255 در کتابخانه مرکزی دانشگاه تهران نگهداری می شد. این نسخه کامل ترین و بہترین نسخه دفتر دوم سفینہ خوشبو است. همانطور که من گفتم برخی تذکرہ نویسان از این نسخه به عنوان نسخه آورد یاد کرده اند و این نسخه را در خوره اهمیت ندانسته اند، اما تحقیق ما نشان می دهد کہ از میان سایر نسخه هایی که در دست است هیچ نسخه دیگر قابل مقایسه با این نسخه نیست، چون این تنها نسخه است که هر دو تاریخ آغاز و انجام را دارد و نیز این که از نظر تعداد شاعران از دیگر نسخه ها کامل تر است. بنابراین ما این نسخه را اساس قرار دادیم. در معرفی این نسخه نیز محققین دوچار اشتباه شده اند. برخی تعداد شاعران این دفتر را 1011 ذکر کرتے ہیں و نقوی علی رضا نقوی کے پاکستان بودے ہم تعداد شاعر را 1102 ذکر کر دیا ولی در فہرست کتابخانہ مرکزی دانشگاہ تہران مجلد 10 مرحوم تقی دانش پیجو تعداد شاعران را 1111 نوشتیان. اما واقعیت این است که در این نسخه که از دفتر دوم به نام آورد یاد شده است 1088 شاعر معرفی شده اند. تعداد صفات این نسخه 443 است و هر صفحه دارای 21 سطر است. گفتنی است که در نسخه مذکور از 3 نوع خط یعنی نستعلیق، نصب و شکست استفاده شده است ولی اسم کاتب در آن ذکر نشده است.
و تاریخ اختتام هزار و 247 نوشته شده است. برحال حالا این نسخه سپه سالارت لازم نیست معرفی میکنیم، بعدا نسخه چیز مجلس بود و نسخه لاهور است و رسم الخط کے مثل کاتبان ان زمان چیزیں همین بوده که بجائے گاف کاف می نوشتن، بجائے جیم می نوشتن، یہ ہمی چیز ہے در این چیز ہے. البته ایک قدوم ماخذ رو این خوشگو در اینجا ذکر کرده است. بعضی از ماخذ رو میگم که از کدوم ماخذ استفاده کرده است خوشگو. مؤلف در شرح حال شعرا اس میں کتاب های زیر را ذکر نموده که از آنها در تالیف این کتاب استفاده کرده. مثلا اکبر نامه، اقبال نامه جهانگیری، بیاض آرزو، تاریخ عبدالقادر بدایونی، تذکرہ ملا طاہر نصر آبادی، طبقات شاہجہانی، طبقات اکبری، عالم معاصر رحیمی، زیادہ لازم نیست که اسم بریم. ببینید یکی از ویژگی این تذکره این است یا بگید که اهمیت و ارزش تذکره رو بیدل اضافه میکند و این دوستی بیدل که با خوشگو است. خوشگو همان طور که خودش ذکر کرده که بیش از 1000 بار در خدمت بیدل رفته و بیدل خیلی دوست صمیمی بوده و بیدل محفل و نشست های داشته. و ان روابط بیدل و خوشگو این اهمیت تذکره رو اگر شما در مورد بیدل میخواهید تحقیق کنید، اون چیزهایی که در این تذکره میبینید شاید جای دیگه نمیبینید. حتما هست ولی اینقدر اطلاعات رو جمع‌آوری نکرده. تذکرہ نویسانی کے اطلاعات مهمی دربار بیدل بیمار رسانده از همه مهمتر اطلاعات بندرابنداز خوشگو صاحب تذکرہ سفینہ خوشگو می باشد. اطلاعاتی که خوشگو در تذکرہ خود آورده از همه مهمتر و مفصل ترند. عشق و علاقه خوشگو با بیدل تا این حدی بود که در 2 دفتر ذکر بیدل را آورده است. یعنی هیچ شاعری رو در 2 دفتر ذکر نکرده، فقط بیدل رو اینقدر اهمیت داده که هم دفتر دوم و هم دفتر سوم ہر 2 دفتر بیدل رو ذکر کرتے اور ذکرش ہم مفصل تر از ہمیں شاعران آن ہم مفصل تر از ہمیں چون خوشبو دوست و شاگرد خاص سے بیدل بودے از خانه گرفته تا محفل ادبی ہمیشہ ہمراہ بیدل بود. خوشبو در دفتر دوم سفینہ خوشبو بیدل را با عظمت و احترام ذاتی یاد میکند. در ذیل ذکر بیدل را چنین آغاز میکند. چقدر قشنگ ذکر بیدل رو انجام میده. سرآمد سخنوران کامل حضرت مرزا عبدالقادر بیدل تخلص اوست. بعداً اشعار زیرہ در تعریف بیدل میآورد و در این اشعار میگوید قبل از این که نام بیدل را بر زبان میآورم باید از مشک و گلاب لبهایم را بشویم. یعنی نام بیدل اینقدر پاکیزه است که بدون لمس بدون شستن لب از مشک و گلاب نباید اسم آن را به زبان بیاورم. می نویسد بایدم شستن لبس مشک و گلاب تا بگویم نام آن خودسی جناب. سامیارا وقت گلچینی رسید ناطقارا صبح حق بینی رسید. بعدن می گوید قبلہ لفظ و کعبہ مانی قد خدای سخن و خداوند سخندانی. سپس می گوید مرزا بیدل که قد خدای سخن است پیغمبر و غوث و پیشوای سخن است. یکتاست در آفریدن طرز کلام باللہ کے بے پے سخن خدای سخن است. بعدن درباره مثلا بیدل و کوتکی بیدل همه رو ذکر میکند و درباره زندگی اوایل زندگی هم چیز ذکر میکند. همانطور از خوشبو از زاویه‌های مختلف زندگی بیدل را ادامه میدهد. درباره فصاحت و سخن و بیان این چنین رقم تراز است. این انداز بیدل سخن
بے آہستگی و جدا جدا می فرمود کہ گویا گوہر باری می کٹ و یا گل افشانی می نمود و آہستگی کلامش بے حدی بود کہ صف نشینان مؤخر کم شنیدندی برعکس ماں آخر صدای ماں کے تو آخر نہیں رسے بولے وقت کے بیدو صحبت می کٹ کہ انہاں کے در آخرش می نشستن خیل کم می شنیدن این چیز خیلی جالب است کہ جائے غلامی داشت مضمون نام و کنیزی نیز معنی نام نهاده یعنی بیدل یا غلام داشت که اسمش مضمون گذاشته بود و کنیزش رو معنی گذاشته بود. حالا بیدل چیزیں میں گویا خوشگو میں گویا این نمونه شعری خوشگو است. خوشگو مطلب شاعری خوبی بوده دیگه. بیدل کے تخت گائے فصاحت مقام اوست، بیدل کے تخت گائے فصاحت مقام اوست، معنی کنیز او شده مضمون غلام اوست. بہرحال ان تمام چیزوں رو زیادہ سے حالا فقط ان تاریخ وفات رو پہ خوشگو تاریخ وفات ہم زیادہ نوشتے در این تذکرے اگر شما مطالعہ کنید کہ جائی تاریخ وفات شاعران رو ذکر نموده. خوشگو در دفتر سوم از این فقره تاریخ وفات یافته یوم پنجشنبه چهارم ماه سفر و این رباعی نیز نظم کرده. افسوس که به دل ز جهان روی نهفت وان جوهر پاک در خاک بخفت. خوشگو چوز عقل کرد تاریخ سوال از عالم رفت مرزا به دل گفت. این تاریخ وفات بیدل سے بوده. حالا تقریبا یواش اختتام یکی از تابع حال مثلا ویچگی ہائی بوده اہمیت و ارزش بوده ولی ایک چیزی باید بگم کہ ان تذکرہ ہائی کہ در ہندوستان نوشته شده و تذکرہ ہائی کہ در ایران نوشته شده، تذکرہ ہائی کہ در شبه قاره نوشته شده و ایران نوشته شده یک فرقی دارد و اون امتیاز این هست که ان تذکرہ ہے کہ در ہندوستان نوشته شده بیشتر بعض جہاں مثلا واجههای هندی به کار برده شده ہیں بیشتر تذکرہ ها. ولی من فکر میکنم من چون تذکرہ رو زیاد خوندم کار من به همین تذکرہ نویسی بوده ولی شاید مثلا اینقدر کلمات هندی من جای تذکرہ های دیگه ندیدم که در این تذکرہ صفحه خوشگو هست. ہمان طور پہ ذکر شدہ ان تذکرے مشتمل بر شرح احوال سرائندگان پارسی گوئی ایران و شبه قاره است. اما در تذکرہ هایی که در شبه قاره تعریف شدن ما بعضی جاها با واجههای هندی روبرو می شویم. در آن کلمات هندوی، حالا هندی کے نام تو بگے ہندوی یعنی جو ہمیں چیز آتی پاتی کے نام بگیں ہندوی بے تعدادی موجودن. ان کلمات هندوی برای پژوهشگران شبه قاره مشکلی ندارن یا برای آنهایی که آشنایی به زبان هندوی دارند مشکل نیست ولی برای پژوهشگران و دانشمندان غیر هندی به گونه‌ای مشکل به وجود می‌آورند و در ضمن خواندن تصحیح متون به مشکلات مواجه می‌شوند. اگر کسی غیر هندی می‌خواهد که این چنین متون را تصحیح بکند حتما باید آشنایی به زبان هندوی داشته باشد یا این که از یک دوستان هندی کمک بگیرد. در آن موقع موفق به تصحیح متون می شود. برای این کار بنده من فقط تذکرہ دوم مثلا جلد دوم سیروم را دیدم بعضی مثال رو آوردم اگر بگید اگر وقت هست که من اینو بخوانم نیست که من جمع بندی میکنم بله بعضی از یہ دو مثالی هست که مثلا اون واجه هندی که ما به کار میبریم مثلا صفحه 42 دفتر سوم در ضمن شرح حوالے قطب الدین محمد اعظم می نویسد برخوردار بیگ نامی از طرف پادشاه وقای نگار لشکر شان بود. پسرش وضع و کوشش او با شان اختیار کرده روزی جامع آستین تنگ و چوریدار و دامن دراز از حد شریف متجاوز داشته پوشیده برای مجرا آمد. اینجا چوریدار اب چوریدار کے مثلا دوستان ایرانی یا محققین چھ نہیں فہمن یا مثلا علاقہ یا
یا مثلا زبان ہندی بلد باشن یا کسی کمک بھی گیرن چوری دار بے معنی حلقہ دار ہست چوری دار جو در پیجامہ کے مامی پوشن صفحے چہلو سے دفتر سے اکثر عمرائے نامدار کے زخم گولی بندوق درجہ اولی شہادت یافت جب گولی بے معنی گلولے وہ بندوق بے معنی تفنگس بس ان مشکلات زیادہ من ان مثالوں نے زیادہ آوردم مطلب کروڑ رفض کروڑ ہم اینجا آمده یا پالکی آمده یا مثلا واجهائی مثل گھڑیال یا گھڑی این چنین واجهائی در این تذکره هست ہاں بخوبی متوجہ میشیم ولی دوستان نے ایرانی ما یا غیر ہندی ما اصلا متوجہ شدنش خیلی مشکل ہے برای اون بس ارزیابی ہے میرے سیم میں ارزیابی زیادہ وقت شماروں گرفتے ہوں سفینہ خوشبو بنا بالدرائلی یکی از مهم ترین و پر ارزش ترین تذکرہ فارسی است نہ تنہا از نظر تعداد شاعرانی کہ در این تذکرے معرفی شدے ہیں کم نظیر و کم سابقے ہیں بلکہ نویسندے دانشمند و آوردن نمونہی از کلام شعرا ارزش تذکرے را افزائش داده است لازم است تذکر داده شود کہ مؤلف چون خودش شاعر توانا بود و نیز با شاعران ممتاز و برجسته آن روزگار ہم صحبتی داشته و حتی با بزرگترین منتقد سخن آن روزگار یعنی سراج الدین علی خان آرزو نیز یار و دمساز بوده است و چون عواملی در ذوق اون نیز تاثیر گذار بوده باستاب آن را در جائے جائے تذکرے می توان مشاہدے کر خوشبو چنان کے سائر تذکرہ نویسا نیز یاد آور شده است با بزرگترین شاعر و نمائندہ سبک ہندی یعنی بیدل دہلوی دوست بوده و خودش نیز در ضمن آوردن نمونه‌های از آثار شاعران دیگر ذوق طب بیدل را رعایت نموده است و برخ جهان نوشته است کہ بیت مذکور مطابق ذوق بیدل دہلوی و آرزو است از این حیث نیز اشعار او با ارزش و با اہمیت ان مطالعہ عمیق سفینہ خوشبو نشان می دہد کہ مؤلف ذوق و استعداد فوق العادی در نقد شعر ہم داشته است و نمونه‌هایی که آورده به ذوق سلیم او دلالت می کند و بعضی جاها به نقد شعر هم پرداخته است پرداخت و ویژگی های ابیات را هم یادآوری شده است و نیز در برخی جاها به ذوق و قدرت زبانی شاعرانی اشاره هم کرده است و در ضمن آن به ویژگی های علم و بیان و بدائع نیز اشاره کرده و تشبیهات و استعارات و کنایات را نیز توضیح داده است چنانکہ میدانیس سبک ہندی از جملہ سے سبک اصلی شعر کلاسیک فارسی به شمار می آید و ویژگی های مخصوص به خود دارد برای بررسی چنین ویژگی های دفتر دوم سفینہ خوشبو می تواند به محققین یاری کند چون اغلب شاعران معرفی شده در سفینہ خوشبو به سبک ہندی شعر سروده اند و در این تذکره ابیاتی را می توان ملاحظه کرد که در هیچ جای دیگر نمی توان یافت و مؤلف در بعض جاها به ویژگی های سبکی شاعران نیز اشاره داشته است که حائز اهمیت است واجه های خیال بندی نازک خیالی مرات النظیر معنی ظریف بعضی با کلمات و تشبیہات را می توان تقریبا در ہر صفحه سفینہ خوشبو مشاہدے کرد و مورد بررسی قرار داد برای همین اہمیت و ارزش سفینہ خوشبو را نباید نادیده بگیرید خیلی ممنون متشکر اجتماع مارا دعوت فرمودید خوشحالیم و اگر اجازت ہے کہ میں ان کتاب و تقدیم برائے بخش فارسی خدمت سخنران دکتر سید کریم اصغر گرامی حالا بنده از
سے پروفیسر علیم اشرف خان تفضل کرم کے سخنانہ ریاست شری ممنون جناب آقای پروفیسر راجندر کمار مدیر گروہ فارسی زبان و ادبیات فارسی مثلا در دہلی دانشگاہ دہلی، جناب آقای دکتر کلیم اصغر ایشون واقعا زحمت کشیدن یک مقاله خیلی پرمغز متعلق به سفینه خوشبو برای ما اینجا ایراد فرمودن و چیزهای خیلی جالب و محققانه که باید وقتی ما کتاب رو تصحیح میکنیم حرف اور کتاب رو ما میخونیم و متوجه میشویم که چقدر این کتاب واضحی عجیب و غریب دارد. برای ما هندیان این کار به دو علت خیلی دشوار، یکی این که این زبان فارسی ما هست یعنی هندی، دوم این که این حتما برای ایرانی ها، تاجیک ها، افغانان عرضه خواهد شد. وقتی ما اینو تصحیح میکنیم 100% هندی گرم میخونن، تاجیک ها هم میخونن، افغانان هم میخونن، ایرانی هم میخونن. پس ما وقتی اینجور کتاب ها رو، اینجور تذکره ها رو تصحیح میکنیم باید بدونیم که هر واژه که اونجا آمده باید یک توضیح لازم برایش باید بدیم. این خیلی لازم. پس این کار برای ما هندیان سخت و دشوار هست که ما یک واژه معادل واژه پالکی رو بیاوریم تا ایرانی ها متوجه بشوند این پالکی چیه. ایشون چند تا واژه ها رو بکار بردن که 100% هندی هست ولی هیچ ایرانی از اون واژه ها اصلا متوجه نیست. مثلا ایشون گفتن گھڑیال، گھڑی، گولی بندوق، این طرح میشه در هند نوشت. هیچ ایرانی، هیچ تاجیکی و هیچ افغانی گولی بندوق اصلا نمی‌نویسه به دلیل اینکه اون نمیدونه که چیه. ولی ما هندیان از اون واژه ها رو هم استفاده میکنیم که در هند مستعمل. ما در 3-4 زمینه ما هندیان افتخار داریم کہ ما 3-4 زمینیں، میرا خیال ہے میں اگر اردو میں بات کروں زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ بہت سارے بچے ہمارے نئے آئے ہیں، ان کے لیے ممکن ہے کہ فارسی سمجھنا دشوار ہو. اس لیے میں چاہتا ہوں آپ لوگ ابھی سے ایک ٹیمپو بنائیں، اپنا تحقیق کی طرف آگے بڑھیں اور مستقبل میں اچھے سے اچھے محقق بننے کی کوشش کریں. دیکھیے ہم ہندوستانیوں نے فارسی زبان لوگوں کے مقابلے میں 3-4 میدان ایسے ہیں جس میں ان سے زیادہ کام کیا ہے. ایک تاریخ نویسی، اس میں ہم نے ان سے زیادہ کام کیا. ایک تذکرہ نویسی، بہت اہم چیز ہے تذکرہ نویسی. ہمارے یہاں ہندوستان میں جتنے تذکرے لکھے گئے 13ویں-14ویں صدی سے لکھنے شروع کیے ہم نے. لباب الالباب جو ہمارا پہلا تذکرہ ہے وہاں سے لے کر کے سفینہ خوشبو، اور اس کے بعد بھی تذکرے لکھے گئے. یہ نہیں ہے، یہ بالکل دوسری بات ہے، یہ دوسری گفتگو ہے کہ 18ویں صدی اور 19ویں صدی کے تذکرے جو ہیں وہ ایسے نہیں ہیں کہ انہیں بہت اچھے تذکرے کہا جائے. 2-3 چیزوں کی وجہ سے، ایک تو یہ کہ ان کے پاس مواد نہیں ہے، دوسرے فارسی کا زبان بھی ہو رہا ہے تو جو زبان ان کی ہے وہ بہت اچھی نہیں ہے. دیکھیں نا آپ، یہ گولی بندوق کیا مطلب ہے کہ فارسی جاننے والا گولی بندوق کیوں لکھے گا بھائی؟ ہے نا، تفنگ، بلبلیہ تفنگ لکھے. ہم تو جانتے ہیں کہ بلبلہ تفنگ یعنی بندوق کی گولی، لیکن فارسی میں سے لکھی ہے گولی بندوق. اس کتاب کی جو سب سے بڑی اہمیت میرے ذہن میں ہے، میرے نزدیک ہے، وہ یہ ہے کہ یہ وہ پہلی کتاب ہے، یہ وہ پہلا تذکرہ ہے جس میں بندرا بن داس خوشبو نے یہ کہا ہے کہ مرزا عبد القادر بیدل اپنے مکان کے صحن میں مدفون ہے. اس سے پہلے یہ اطلاع ہمیں اور کہیں نہیں ملتی. یہ سب سے بڑی اہم اطلاع ہے، اور یہ وہی لکھ سکتا ہے جو ان کے یہاں رفت و آمد رکھتا ہو، مستقل آتا جاتا ہے. دیکھا نا، ہزاروں مرتبہ میں بیدل سے ملا، ہزاروں مرتبہ. یہ اطلاع ہمیں
اسی کتاب سے ملتی ہے سفینہ خوشبو سے، اور کسی کتاب میں یہ اطلاع نہیں ہے کہ بے دل اپنے گھر کے صحن میں مدفون ہے. یہ پہلی مرتبہ اس تذکرے میں آیا ہے. تو یہ سب سے بڑی اہم بات ہے اس کی. اس میں جو پہلی دوسری تیسری جلد ہے اس میں سے ہر جلد اہم ہے. کسی ایک جلد کی بات نہیں، ہر جلد اہم ہے، اس لیے کہ اس سے پہلے کے جو تذکرے ہیں، ایک بات اور بتاؤں گا تذکرے کے حوالے سے، کہنا نہیں چاہیے لیکن بہرحال یہ حقیقت بھی ہے. ہمارے یہاں کے جو مؤلفین ہیں، چاہے وہ تاریخ لکھے، چاہے وہ تذکرہ لکھے، چاہے وہ انشاء لکھے، حد یہ ہے کہ ملفوظات بھی اگر چاہے وہ لکھے، کیا کرتے ہیں وہ اپنے سے متقدمین جو پہلے گزرے ہیں ان کی عبارتیں 100% نقل کر دیتے ہیں، حوالہ نہیں دیتے وہ. یہ سن لیجیے آپ، یہ ہماری عجیب و غریب صفت ہے. یہ ہندوستانی پورا کا پورا اٹھا کر کے نقل کر دیتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں ٹیپنا، ہر بار ٹیپ دیتے ہیں. لیکن یہ حوالہ نہیں دیتے کہ بھئی قاضی لیا ہے، اس کا اصل مربع و ماخذ و مراجع اس کا کیا ہے، کچھ نہیں پتا، بس نقل ہے. جو لغت الاداب میں لکھا ہے وہ ہو سکتا ہے خوشبو میں بھی آ گیا ہو کسی کے بارے میں، یہ بھی ہو سکتا ہے. تو ہمیں بحیثیت ایک فارسی کے طالب علم کے یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارے اس سے پہلے کے تذکروں میں کیا اطلاعات دی گئی، ان کو ہم جب تک کمپیئر نہیں کریں گے تب تک کسی تذکرے کی اہمیت اور اس کی ارزش کے بارے میں ہم بات نہیں کر سکتے. صرف اس بنیاد پر کہ خوشبو صاحب نے لکھ دیا ہے ہم مان لیں اس بات کو، نہیں، ایسا نہیں. ہماری جو ٹریننگ ہے، ریسرچ کی جو ٹریننگ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو کمپیئر کریں، اس کا تقابل کریں، اس کو کمپیئر کر کے یہ ثابت کریں کہ ہاں یہ بات ان کی درست ہے، یہ بات ان کی صحیح ہے یا غلط ہے. یہ ایک ہمارا رویہ ہے تحقیق کا، ریسرچ کا. انہوں نے بہت سی کارآمد باتیں اس میں اپنے اس لیکچر میں بیان کی. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہتا ہوں. ایک کتاب میں پڑھ رہا تھا، نام آپ لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے بڑے سینئر استاد تھے، اس پہ اللہ کو پیارے ہو گئے، انہوں نے اس کتاب کو ایڈٹ کیا تھا، نام نہیں لینا چاہتا. اس میں ایک کیریکٹر آیا ہے، اس کا نام ہے کتا بیگم، کاف تے الف اور مشدد ہے، اور اس کے بعد بیگم لکھا ہے. کس لیے کہ جہاں وہ تصحیح کر رہے تھے وہ ایرانی تھے، نہ انہیں کتا پتا نہ انہیں گننا پتا. وہ گننا بیگم نام ہے، اس کا کیریکٹر ہے وہ. 18ویں صدی کا جو ہے اس کو جو ہے چھاپ دیا انہوں نے کتا بیگم. میں نے پڑھا میں کتا بیگم کیا نام ہے یار، ہو ہی نہیں سکتا نام، ذہن میں ہی نہیں آ سکتا کسی کے کتا بیگم کسی کا نام ہو. تحقیق کی تو معلوم ہوا وہ گننا بیگم ہے کیریکٹر جو ہے. میں ذاتی طور سے، اور یہ جو فقیر اور حقیر یہ جو ہے نا، یہ ان کا بہت لوگ، یہ ہمارے یہاں آخر دور میں تو بہت چل ہو گیا تھا. ہیچ مدار، حقیر، فقیر، فلاں ڈمک، یہ سب ٹائٹل ہم عام طور پہ اپنے لیے لکھتے تھے، خود کے لیے. بندہ ہیچ مدار، فلان ابن فلاں. جب تم کچھ جانتے ہی نہیں تو پھر کیا لکھ کیوں رہو؟ سوال ان سے یہ پوچھو، جب کہہ رہے ہو اپنے کو من ہیچ مدار، مجھے کچھ پتا ہی نہیں، میں کیوں لکھ رہا ہوں؟ من ہیچ مدان فلان ابن فلان بھی نبی صاحب. یہ طریقہ بن گیا، یہ عام روش تھی. منشی نول کشور سے جتنی کتابیں چھپی ہیں سب میں آپ کو یہ ملے گا، حقیر، فقیر، بندے نادر اور بندے ناچیز اور فلاں فلاں. ارے بھائی یہ سب کچھ اگر ہو تو لکھ کیوں رہا؟ ہاں یہ سب الفاظ دیتے ہیں. تو ہر دور میں یہ سب چیزیں الگ الگ زمانے سے الگ الگ رہی ہیں. اور بہرحال یہ خوشبو صاحب جو جس زمانے میں زندہ تھے، بڑے بڑے افتخارات اس زمانے میں تھے. ان کے جو معاصرین ہیں، آپ نے فہرست پہ توجہ نہیں دی ان کی، عجیب و غریب فہرست ہے. اتنے شاعر، اتنے زیادہ بڑے بڑے شاعر کے زمانے میں اکٹھا ہونا بعید ہے. دیکھیں آپ شاعر سب کے ہندی کے بہت سارے شعرا ہیں. افضل زرکش استاد ہے، بے دل، سراج الدین علی خان آرزو، بیگم بیراگی، سعد اللہ گلشن، کم لوگ ہیں. ارے بڑے بڑے مارکے کے لوگ ہیں. سراج الدین علی خان آرزو کا پچھلے ہفتے جب لیکچر ہوا تھا تو میں نے بتایا تھا اس کا قصہ. جو وہ جا کے علی حزین کی گھر پہ آواز لگائی، علی حزین علی حزین، 3 مرتبہ جواب نہیں دیا. انہوں نے کہا اپنے جو شاگرد تھے کہ بھائی نماز فاتحہ پڑھو بھائی ان کی، اللہ اکبر. ارے بھائی وہ حزین باہر نکلا، کب وقتوں میں زندہ ہوں، تم میری جو ہے نماز جنازہ پڑھ رہے ہو، تمہیں شرم آنی چاہیے، میں زندہ ہوں، مارا تھوڑی ہوں میں. تو یہ عجیب طرح کے مار کے ہمارے یہاں فارسی میں دیکھیں. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ توجہ سے چیزوں کو پڑھیں گے تو بہت مزہ آئے گا، بہت مزہ آئے گا. ایسا ہی لگے گا جیسے کہ آپ کوئی فلم دیکھ رہے ہیں. آپ یقین کیجیے
जब किताबें आप पढ़ें, उस ज़माने की किताबें पढ़ें, तो आपको ऐसा लगेगा फिल्म देख रहे हैं आप, और बड़ा मज़ा आया, चीज़ें बहुत अच्छी लगेंगी आप। बहरहाल मैं इस 33वें लेक्चर के लिए डॉक्टर कलीम असगर साहब को इस बात की मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने सफीने खुशबू पर, हालांकि मैंने बहुत कुछ लिखा हुआ है, 1 घंटा बोलने का वक्त चाहिए, लेकिन ये कि वक्त है नहीं। अभी आप तमाम लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया सर। अब अला बंदे अज डॉक्टर खानम महताब जहान तकाजा मिकनम के बराए अरकाज़ तशक्कुर रस्मी तशरीफ यारेंगे। सलाम, बेनाम खुदावंद जानो फिरा माँ वक्त नदारी ज़िया सोबत नबी गुनम मनाम अवल बंदे बे इन जलसा ये दरीन जलसे सुखनदानी बंदे बुदन जनाब आ गई है सैयद कलीम असगर इशुन 20 साल पीश दुख्तरा गिरफ्तन हमें चीज़ हायर इंजा मदरा करदन कि चतौर तसी व तरतीब करदन हमें चीज़ रहा हमें मौज़ूआत के इशुन या मकाले या अस कुजा चाक शुदे हमें चीज़ रहा इंजा मदरा करदन फरमुदन व इन जलसये मेरा बिस्यार रौनक बख्शन और इत्तलाआत मुफीद दरबारे इन मौजू इंजा फरमुदन बिस्यार तशक्कुर में नुमायूं व सदर इन जलसे हम प्रोफेसर अली मशरफ खान हमें ये इत्तलाआत के दरबारे इन मौजू दादन बिस्यार तशक्कुर में नुमायूं आखिर और खैरी लाजिम ये मन यक बिस्यार तशक्कुर में नुमायूं बिस्यार ममनून हस्तम के रईस बख्शन जनाब प्रोफेसर राजेंद्र कुमार से साल पीश इन सुखनगानी जलसाई सुखनगानी आगाज शुदे हो हाला जारी व सारी है और वह बंदे अजीशुन हम बिस्यार तशक्कुर में नुमायूं खैली